این دو نمود گفته می شود در خود بین عرب ها. لا فض الله فاک، لا فض الله فاک، ترجمهش الله دندانهایت را ثابت بماند. فض این ریختن دندان رو میگن. لا فض یعنی نریزاند الله، فاک یعنی دندانت را، لا فض فوک، ترجمهش دندانهایت ثابت بماند، نریزد. دقت دادید؟ پس این بود ترجمه لا فض الله فاک یا لا فض فوک. پس کلمه فاک یا فوک این معناش چی است؟ این اصلا در حالت گفته می شود که از یک کار تعجب میکنید، از یک کار تعجب میکنید، پس این سخن رو میگویید. یعنی که معنایش مثلا دندانهات از بین نرود و دندانهات نشکند. و این دعا هست در حق یک انسان، دعای نیک است، دعای نیک برای نگاه داشتن دندانهای اون انسان و نگاه داشتن خود اون انسان از تمام مشکلات هست. و این یک دعای بسیار زیبا هست که این را همچنین رسول الله صلی الله علیه و سلم هم ذکر کردگی بود برای اون نابغه جعدی، وقتی که در نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم شعر که گفت و قصیدهش، اون شعرش، قصیده‌ای که در نزد پیغمبر گفت، توصیف پیغمبر کرد، بسیار شعر پرمضمون بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار از شنیدن اون سخنها بسیار متأثر که شد. بعد رسول الله صلی الله علیه و سلم براش گفت، برای این نابغه جعدی براش گفت که لا یفضض الله فاک، یعنی که الله سبحانه و تعالی دندانهای تو را نریزاند، دندانهای تو را نریزاند. و در اینجا کلمه فاکه به معنای دهن است و اما دندان ترجمه میکنیم. برای چی؟ زیرا اینکه اینجا در نامی دندان را به نامی مکانش ذکر کردگی است، به نامی مکانش، محلش. این از باب مجاز است، این جایز درست است. چی طوره که ما و شما یا که میخونیم و اما الذین بیضت وجوههم ففی رحمت الله، اینجا در منظور از رحمت الله چی است؟ جنت است. ببینید مجاز است، این درست است. رحمت الله یعنی چی؟ یعنی که جنت. پس در اینجا هم وقتی میگیم فاکه یعنی منظور خودی دهن نیست، بلکه دندانهایی که در دهن است منظور انا همون دندانها می باشد. این اولا درباره کلمه لا فض فوک یا لا فض الله فاک، این در مسئله این سخن رسول الله صلی الله علیه وسلم برای نابغه جعدی بود وقتی که نزد پیغمبر در قصیده خوانی کرد. خب به هر صورت این سخن اعرابش چی است اکنون؟ در اعرابش دقت بتید. اعرابش چنین است که لا، این لا حرفی نفی است. لا فض، اول جمله اول رو اعراب میکنیم، یعنی که لا فض الله فاک. لا حرف نفی للدعائی، حرف نفی برای چی است؟ برای دعا هست. حرف نفی برای دعا هست. ما قاعده داریم لای نافیه اذا سبقت فعلا ماضیا، لای نافیه وقتی که پیش از فعل ماضی بیاید، فمعناه الدعاء، پس معنای این دعا می شود. و هذا غالبا وليس دائما، این غالبی و دائمی هست. و بعضی میگن اگر تکرار نشود، پیش از فعل ماضی بیاید و تکرار نشود، لا در این صورت میگه به معنای دعا هست، غالبا به معنای دعا هست، نه اینکه همیشه، یعنی غالبا به معنای دعا می باشد. پس در اینجا لا فض الله، ببین لا در اول فض فعل ماضی، در اول فعل ماضی آمدگی که هست، میگیم لا حرف نفی للدعائی مبنی علی السکون لا محل له من الاعراب، یعنی مبنی علی السکون لا محل است در اعراب. اما فض فعل ماض
مبنی علی الفتح لا محل له من الاعراب. فضه فعل ماضی می باشد. فضه خودش به تنهایی اینه که بریزد دندانت، و لا فضه یعنی نریزد دندانت. دیدید این دعا هست، این دعا می باشد. وقتی کسی را میخواید در حقش دعای بد کنید میگوید که فض الله فاک، یعنی الله دندان ها تا بریزاند ای انسان. یعنی دعای بد می شود. اگر لا را که نموندید در این صورت دعای بد می شود، اما لا را که موندید در این صورت دعای نیک می شود، دعای نیک می باشد. پس فضه فعل ماض مبنی علی الفتح الله. پس نام الله که می آید در اعراب همیشه از روی بزرگ داشت نام الله، از روی که الله سبحانه و تعالی چقدر بزرگ است، پس بگوید اسم الجلالتی. الله اسم الجلالتی، نام بزرگ الله سبحانه و تعالی. فاعل مرفوع و علامت رفعه الضمه الظاهره على آخره. پس این فاعل فضه بوده است. فاک، این فاک دو کلمه هست. فا یک کلمه است و کاف یک کلمه دیگر. این فاک میگوید که فا مفعول به منصوب و علامت نصبه الالف نیابة عن الفتحة لأنه من الاسماء الخمسة يمكن من الاسماء الستة، وهو مضاف. الكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. پس فاک مفعول به و مضاف و کاف مضاف الیه بوده است. پس فضه فعل متعدی بوده است. پس این کلمه فاک چی نمود کلمه هست؟ در زبان عربی یک نمود کلمه های را میگن که اسماء خمسه. در بعضی کتاب ها اینا میگن اسماء سته. 6 نامی هست که حالت های اعرابیشان به حرف می باشد. علامت رفعشان واو بوده است، علامت نصبشان الف بوده است، علامت جرشان یا بوده است. در هر سه اینها میگیم نیابتن. پس در این کلمه لا فضل الله فاک، دیدید فاک مفعول به منصوب و علامت نصبه الالف نیابة عن الفتحة لأنه من الاسماء الخمسة. لأنه من الاسماء الخمسة میشه بگیم من الاسماء الستة و هو مضاف و بعدش الكاف ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. پس این هست اعراب کلمه فاک. پس اعراب کلمه فاک با چی بوده است؟ با حرف، یعنی که علامت نصبش الف بوده است. پس این بود اولین جمله. و دومین جمله که در اینجا آوردیم لا فض فوک. لا فض فوک اعرابش لا حرف نفی للدعاء، جدا همون لا نفی برای دعا هست، مبنی علی السکون لا محل له من الاعراب. فض این فعل ماض مغیر الصیغه، یعنی فعل ماضی مجهول است. مغیر الصیغه یعنی مجهول. مبنی علی الفتح لا محل له من الاعراب. و فوک اکنون دقت بتید، تا به امروز ما و شما چند جدا فعل اعراب کردیم و فعل اگر معلوم باشد بعدش فاعل می آمد. فعل معلوم بعدش چی می آید؟ فاعل. و اگر فعل مغیر الصیغه باشد چی؟ یعنی فعل اگر که مجهول باشد چی؟ در این صورت بعد فعل مجهول نائب فاعل می آید. ببینید فوک، فو نائب فاعل مرفوع و علامت رفعه الواو نیابة عن الضمه لانه من الاسماء الخمسه یا من الاسماء السته. دقت دادید؟ پس این کلمه فوک نائب فاعل هست. چرا؟ زیرا این کلمه فض فعل ماضی مجهول است. اگر معلوم میشد فاعل میشد، اما این مجهول که هست از این حساب فوک نائب فاعل است، یعنی جاینشین فاعل است، فاعل نداره. پس و هو مضاف، یعنی فو مضاف است. الکاف ضمیر متصل مبنی علی الفتح فی محل جر مضاف الیه می باشد. در محل جر مضاف الیه است کلمه الکاف، یعنی حرف کاف. پس فوک
این نائب فاعل و مضاف، کاف مضاف الیه بوده است. پس لا فض فوک، این جمله لا حرف نفی للدعا، فض فعل ماضی مغیر الصیغه، فو نائب فاعل. دیدید فاعل نگفتیم. چرا فاعل نگفتیم؟ زیرا اینکه کلمه فض این فعل ماضی مجهول است، مجهول یا مغیر الصیغه. بهتر و خوبتر این است که ما بگیم مغیر الصیغه، نه اینکه مجهول، مغیر الصیغه. و فو نائب فاعلین، نائب فاعل است، جاینشین فاعل است، در که فاعلش را ما حذف کردیم. وقتی که فعل ما مجهول میکنیم، مفعول بهی در جای فاعل می آید و فاعل از بین می رود و فعل شکلش تغییر می یابد. همین جمله هایی که براتون تقدیم کردم، یعنی که لا فض الله فاک، دقت دادید؟ لا فض الله فاک، در اینجا فض فعل ماضی است، معلوم است، مجهول نیست، مغیر الصیغه نیست. اما مجهولش کرده میگیم لا فض فوک. دقت دادید؟ این فاک مفعول بهی بود به خاطر اینکه فض معلوم بود، فعل ماضی معلوم بود، الله فاعلش بود، اسم الجلاله. وقتی که ما الله را یعنی که فاعل را گرفتیم و فعل فض را مجهول کردیم که فض شد و فاک مفعول بهی را میاریم در جای اسم الجلاله، در جای فاعل، و اعراب فاعل میتیم. فاعل چی است؟ مرفوع. پس فوک نائب فاعل هم چی است؟ مرفوع می باشد. پس در اینجا نائب فاعل از اسماء خمسه، از اسماء سته که هست، مرفوع علامت رفعش چی شد؟ واو شد. مرفوع علامت رفعش واو شد. در حالت نصب بود، علامت نصبش الف بود. و اسماء خمسه گفتیم در حالت جر، علامت جرش یا می باشد. پس این و یک و یک شما رو به الله تبارک و تعالی می سپارم و از الله سبحانه و تعالی برای یک و یک شما توفیق فهمیدن اصلی سخنهای الله و رسول را طلب و تقاضا میکنم که الله سبحانه و تعالی فهمیدن قرآن و سنت را برای یک و یک ما و شما نصیب بگرداند و الله سبحانه و تعالی خدمت کردن برای قرآن و سنت را در دل ما و شما جایگیر بگرداند و در عملهای ما و شما اون اثرات خدمت را نمایان بگرداند تا اینکه با قرآن و سنت خدمت کرده بتوانیم، در حق قرآن و سنت خدمت کرده بتوانیم. پس علم نحو یا علم صرف، اینها هر دوشان علمهایی هستند که برای فهمیدن قرآن و سنت که هستند، در این راه خدمت کردن هم خود خدمت کردن در راه قرآن و سنت می باشد. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.